6 6 تا دیگه 7 تا نفذو نگیری چیش تخته هاش که نداره تخته نداره که بگش بانه خب صبر دین آقا دادم چی نمونیم چی خوزه وقتی
جوان نمیدونم مثلا قضیهش با بار معمولی خیلی فرق داره. هیچ سپیده نگاه گلم نمیدوزه یعنی اصلا اصلا معلومه قشنگ واضحه خوبه سنگین سنگینه بودو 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 این دفعه دیگه ممکنه بودو پسر آقا دو داخش دفعه چیکار جان عزیزی آقا بندازش بردار بردارش بزنم بینامیوس بس بزن میتونم برش کنه پارسا تکونش بده خالیش کن پارسا برو نگاه برو اونجا یک جای درست کن مانی دوبار بیا تو بشین بیا یواش خبر در جان نزن بگیر بده 12 و نیم شیره های دیداری رو بگیر چی دعا کنیم الو سلام شاگرد شما به چی صدا می‌کنید سسمی مثلا خوب زلاوت نه